شخصیت ترکیه. چگونگی تبدیل شدن امپراتوری عثمانی قدیمی به یک جمهوری مدرن و سکولار. من تنازم و میبرمتون یه جاهایی که احتمالاً هیچ وقت ندیدید. اگه از ویدیوم خوشتون اومد کانال رو سابسکرایب کنید. تصویر روی بیلبورد که تقریباً همه جای ترکیه به وفور مشاهده میکنید مصطفی کمال پاشا یا مصطفی کمال آتاتورک محبوب ترین و مشهورترین شخصیت ترکیه است که در ادامه بیشتر باهاش آشنا میشیم. ایشون اصلاحات همه جانبه‌ای رو به اجرا درآورد و ترکیه رو به کشوری سکولار و صنعتی مدرن سازی کرد. آتاتورک از نظر ایدئولوژیک سکولار و ملیگرا بود و سیاست‌ها و نظریه‌های سیاسی اجتماعیش به کمالیسم یا آتاتورکیسم معروف شد. آتاتورک بابت نقشش در تضمین پیروزی ترکیه عثمانی در نبرد گالیپولی طی جنگ جهانی اول مشهور شد. به دنبال سرنگونی امپراتوری عثمانی ایشون نهضت ملی ترکیه رو رهبری کرد که باعث ایستادگی در برابر تجزیه سرزمین ترکیه شد. با تشکیل دولت موقت در آنکارا که پایتخت کنونی ترکیه هستش، ایشون نیروهای نظامی متفقین رو شکست داد و به این ترتیب در اونچه که بعداً جنگ استقلال ترکیه یاد میشه پیروز شد. آتاتورک در ادامه به انحلال امپراتوری عثمانی ضعیف اقدام و به جای اون جمهوری ترکیه را به طور علنی اعلام کرد. به عنوان رئیس جمهور جمهوری تازه تأسیس ترکیه یه برنامه جامع اصلاحات سیاسی، اقتصادی و فرهنگی رو عملی کرد. ایشون آموزش ابتدایی رو رایگان و اجباری کرد و هزاران مدرسه جدید در سراسر کشور افتتاح کرد. همچنین الفبای ترکی مبتنی بر لاتین رو مرسوم کرد که جایگزین الفبای قدیمی ترکی عثمانی شد. زنان ترک در دوران ریاست جمهوری آتاتورک از حقوق مدنی و سیاسی برابر برخوردار شدند. خصوصا به زنان در انتخابات محلی حق رأی همگانی داده شد. دولت آتاتورک سیاست ترک سازی رو در پیش گرفته بود. تحت ریاست ایشون اقلیت‌ها در ترکیه تحت فشار قرار گرفتند یا مجبور بودند در انظار عمومی به ترکی صحبت کنند، اما اجازه داشتن زبان خودشون رو در خفا حفظ کنند. جای نام‌های غیر ترکی تعویض شدند و به اقلیت‌ها دستور داده شد که نام خانوادگی ترکی بگیرند. به پاس نقشی که ایشون در ساخت جمهوری مدرن ترکیه ایفا کرد، نام خانوادگی آتاتورک به معنی پدر ترک ها از سوی پارلمان ترکیه به ایشون داده شد. آتاتورک به دنبال روش ترکسازی خودش دستور داد که زبان ترکی از تمامی کلمات عربی و فارسی پالایش بشه. این کار رو مؤسسه دولتی به نام فرهنگستان زبان ترکی عهده‌دار شد. در ادامه این سیاست آتاتورک اقدامات ضد مذهبی هم انجام داد. به عنوان مثال مدرسه‌های مذهبی رو بست، اذان و نماز رو به زبان عربی قدغن کرد. به همین دلیل گروهی معتقدند که آتاتورک بارزترین چهره غرب زده در جهان اسلامه. آتاتورک معتقد بود که خلافت مبنایی در کتاب قرآن نداره و همچنین اظهار داشت پیامبر ما به اصحاب خودش فرمود که ملل عالم رو به اسلام دعوت کنید، نه اینکه بر آنان حکومت کنید.
در سال 1934 به فرمان آتاتورک استفاده از القاب و عناوین ستایشی مانند حضرت، ملا، حاجی، سید و جناب در برگه‌های دولتی ترکیه ممنوع اعلام شد. یکی دیگه از اقدامات مهم و مؤثر آتاتورک پایان دادن به دعوای مسلمانان و مسیحیان بود و آیا صوفیه در اون روزها پس از دستور آتاتورک در سال 1934 به موزه تبدیل شد. آدولف هیتلر در مورد آتاتورک گفت موسولینی شاگرد اول او و من شاگرد دوم او هستم. هیتلر ایشونو به عنوان ستاره‌ای در تاریکی و خالق درخشان ترکیه جدید تعریف میکرد. آتاتورک در برخی از دایره المعارف ها به عنوان فراماسون ذکر شده. به گفته مورخ و زندگی نامه نویس آتاتورک اندرو مانگو عضویت او کاملا اثبات نشده، اما حداقل بسیار محتمله. مصطفی کمال آتاتورک یا مصطفی کمال پاشا، مارشال دولتمرد انقلابی، مؤلف و بنیانگذار جمهوری ترکیه بود که از سال 1923 تا زمان مرگش یعنی 1938 به عنوان نخستین رئیس جمهور این کشور فعالیت کرد. در سال 1986 میلادی با الهام از جمله صلح در خانه، صلح در جهان، جایزه بین المللی صلح آتاتورک از سوی دولت ترکیه برای پاسداشت تلاش در راستای صلح و دوستی پایه‌گذاری شد. نلسون ماندلا قهرمان مبارزه با نژاد پرستی در سال 1992 به دلیل ظلم و ستم دولت ترکیه بر کردها از پذیرش جایزه صلح آتاتورک خودداری کرد. حالا بعدها ماندلا نظر خودش رو تغییر داد و در سال 1999 این جایزه رو پذیرفت. آتاتورک طی 15 سال ریاست جمهوری ترکیه به قدری با اقداماتش بر سرنوشت ترکیه اثر گذاشت که به محبوب ترین فرد ترکیه تبدیل شد. اگه جمع‌بندی بخوام از اقدامات آتاتورک بکنم به همچین لیستی میرسیم: جدایی دین از سیاست، قانونی کردن حق رأی برای بانوان، تغییر نوشتار زبان ترکی از نوشتار عربی به لاتین، ممنوعیت استفاده از القاب و عناوین، تغییر و تحولات سیاسی مثل لغو سلطنت، اعطای حقوق مساوی به زن و مرد، قانون اجباری شدن استفاده از نام خانوادگی، ایجاد مزارع نمونه و رونق کشاورزی و ایجاد مؤسسات صنعتی. مصطفی کمال آتاتورک در تاریخ 29 ژانویه 1923 با زنی به نام لطیفه خانوم ازدواج میکنه، ولی این ازدواج فقط تا تاریخ 5 اوت 1925 ادامه پیدا کرد. لطیفه در خانواده سرشناس و اصیل به دنیا آمده بود و تحصیلات عالی خودش رو در رشته سیاست و حقوق دانشگاه سوربن فرانسه با موفقیت طی نمود و دوره آموزشی حقوق رو در شهر لندن به اتمام رسوند. ایشون به زبانهای فرانسوی، انگلیسی، آلمانی و اسپانیایی مسلط بودند. با تشکیل جمهوری ترکیه پایتخت سیاسی از استانبول به آنکارا منتقل شد. لطیفه به عنوان اولین بانوی ترک پا به کوشک جانکایا که کاخ ریاست جمهوری اون زمان بود قدم برداشت.
ایشون در اون سالها با اجازه همسرش در سالن و نشست‌های مجلس ملی ترکیه حاضر میشد و بعدها به عنوان اولین نماینده زن ترکیه به مجلس ملی راه یافت. این زوج هیچ وقت بچه دار نشدن، اما آتاتورک به علت علاقه زیادی که به کودکان داشت تعداد زیادی بچه رو به سرپرستی و فرزندخوندگی پذیرفته بود. لطیفه اما پس از پایان زندگی مشترک 2 سال خارج از کشور و 8 سال در استانبول زندگی کرد، اما تا زمان مرگ هیچ حرفی در مورد زندگی شخصیش با آتاتورک تایید و قبول نکرد و بالاخره در 12 ژوئیه 1975 به دلیل ابتلا به سرطان پستان در 77 سالگی درگذشت. مراسم باشکوهی برای خاکسپاری لطیفه انجام شد و جنازش از مسجد تشویقی استانبول تا گورستان شهدای دروازه ادیرنه حمل شد و در اونجا به خاک سپرده شد. آتاتورک هم دوره رضا شاه پادشاه ایران بود و یک بار هم ایشون رو در سفری که رضا شاه به ترکیه داشت ملاقات کرد. نهایت خوشبختم آرزوی بیرونه که barem bile muhatap oldum. Çok teşekkür ederiz. Çoktan beri eşi nişanlınıza intizar ediyorduk efendim. Büyük hasretle ve derin samimiyetle. Çok mesuduz ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz. Ben de şayet bilirsiniz ki neçə yıldan qabaq sizin himayəndə xüsusən ərz elədim gələcəm. Çok teşekkür ederim. در این قسمت بازدید کننده ها میتونن سوغاتی تهیه کنن که تقریبا همشون نشانی از پرچم جمهوری ترکیه و یا چهره آتاتورک دارن. اصل میتونیم بگیم که آنیت کبیر نمادی ملی و منطقه‌ایه که یاد و خاطره آتاتورک رو زنده نگه می‌داره. آتاتورک هنوز هم یکی از محبوب‌ترین و مورد احترام‌ترین شخصیت‌های تاریخی در ترکیه محسوب میشه که تاثیر عمیق و ماندگاری بر تاریخ جامعه ترکیه داره. آنیت کبیر مقبره بزرگ و ملی مصطفی کمال آتاتورک بنیانگذار جمهوری ترکیه که در آنکارا پایتخت این کشور واقع شده. این بنا به خاطر معماری زیبا و محوطه وسیعش یکی از مهمترین جاذبه‌های گردشگری و ملی ترکیه است. آنیت کبیر به معنی مقبره بزرگ و مکان تجمع مردم برای گرامی داشته دستاوردهای آتاتورک و اهمیت تاریخی ایشون در ایجاد جمهوری ترکیه است. مقبره آتاتورک بزرگترین شخصیت ترکیه هستش که میریم داخل با هم میبینیم. دور تا دورای منطقه موزه سوغاتی فروشی قرار گرفته. یه نکته جالبی که هستش این تشریفات، سربازای تشریفاتن که ما فکر کنیم اول مجسمن، اصلا حتی پلک هم نمیزنن. بریم ببینیمش.
این سمت آنیت کبیر اما سالن نمایشی قرار گرفته که زندگی آتاتورک رو به تصویر کشیده. اما نکته جالب اینه که به زبان ترکی پخش میشه و نه زیرنویسی به زبان انگلیسی داره و متاسفانه بازدیدکننده ها هیچی متوجه نمیشه. سمت چپ ورودی مجموعه آنیت کبیر اتومبیل آتاتورک قرار گرفته. یه ویدیوی جالبی هم از مراحل نوسازی این اتومبیل پخش میشه. این مراسم برای تعویض شیفت انجام میشه که خیلی باشکوهه و راستش به دل همه بازدیدکننده ها نشسته. ایشون در نهایت 10 نوامبر 1938 در 57 سالگی به علت بیماری سیروز کبدی در کاخ دلمه باغچه استانبول از دنیا رفت. ساعت اتاقی که ایشون در اون درگذشت هنوز روی ساعت مرگش یعنی 9:05 باقی مونده. اسمت اینونو در زمان جنگ جهانی اول مقام سرگردی رو تو ارتش عثمانی داشت. بعد از پیروزی‌های پیاپی به درجه ژنرالی ارتقا یافت و با بنیانگذاری جمهوری ترکیه مقام نخست وزیری رو به دست آورد. ایشون سیاستمدار زیرکی بود و مغز اندیشمند آتاتورک به شمار می اومد. از مرگ آتاتورک ریاست دولت رو به عهده داشت و کشور رو به نام آتاتورک اداره می کرد. به گزارش روز نو ادعای تازه مطرح شده که از سوی روزنامه یeni شفق که نزدیک به دولت ترکیه است جنجال زیادی رو در رسانه‌های ترکیه به راه انداخته. این روزنامه مدعی شده که مصطفی کمال آتاتورک بنیانگذار جمهوری ترکیه توسط اسمت اینونو معاون و جانشینش مسموم شده و علت مرگش طبیعی نبوده. به گزارش خرداد روزنامه توده زمان به واکنش‌های مطرح شده بعد از انتشار گزارش پرداخته و می‌نویسه گلسون بیلگان نوه اینونو به شدت این ادعا رو رد کرده و اونو کذب محض خونده. نوه اسمت اینونو همچنین اظهار داشته که شکایتی رو علیه روزنامه یeni شفق تسلیم دادگاه کرده. مصطفی آکیول روزنامه نگار معروف ترک هم سند منتشر شده از روزنامه یeni شفق رو جعلی میخونه. حال و هوای آنیت کبیر ترکیبی از احترام، غرور ملی و احساسات عمیق اجتماعی که بازدید کننده ها رو به تأمل تفکر نسبت به تاریخ ترکیه فرا میخونه. اگه بخوام احساس کلیمو نسبت به این بازدید بگم، راستش لذت بردم از قدرشناسی مردم ترکیه نسبت به شخصی که برای پیشرفت کشورشون خیلی زحمت کشیده، هرچند که منفور بعضی کشورها از جمله ایران باشه. امیدوارم رنگ و لعاب و نشاط این ویدیو کرختی 3 ویدیو قبلی رو شسته باشه. یادتون نره لایک کنید.